من زمانی که یادم میاد اصلا هیچ هدف هیچ پلانی در زندگی نداشتم. زمانی که خرد بودم 7 سالم بود در فکر خودکشی افتادم. رفتم طناب گرفتم که خودکشی کنم. مادرم آمد با طناب چنان مرا زد که نزدیک مردن بودم. دیگه آمدم سر قالین و شروع کردم در قالی بافی و خودکشی ما همون شد. در سن 14 سالگی این جوشای صورت باعث شد که کم ناراحت شوم و در خودکشی فکر کنم. از این خاطر که گفتم صورتی که مثل صورت سوسانو بازیگر جمونگ اگر نباشه، شفاف نباشه، دیگه ما چی کنم زندگی را. رفتم که خود در مابین دریا پورته کنم. گفتم که من که شنا یاد ندارم، دیگه پورته میکنم و غرق میشم. همین که خود در من دریا الا کردم، تنبانم ارتباط کرد و دیگه ما هم تو دیست زدم. همین دیست پای زدم و دیدم فهمیدم که شنای قورباغه بلد هستم. همین کمال باعث شد که دیگه خودکشی اعلام کنم و در زندگی امیدوار شم. این گذشت تا در 21 سالگی که جوان شده بودم گفتم دیگه یالی غرور دارم و دیگه میتونم. در 21 سالگی کاکایم مرد و پدرم یک روز دست دختر کاکایم گرفته و همراه ملا در خانه آمد که نکاح ما رو بسته کنه. اعتراض کردم. پدرم گفت دختر کاکایت غریب است و کس نداره. از طرف دیگه او چنان بدقوار است که هیچ کس اون رو نمیگیره. امیر بگیر و نجاتش بده. دیگه هیچ گپ گفته نتونستم و قبول کردم. هر دفعه که در طرف زنم سیل میکردم میگفتم این قدزی بدقوارگی در زندگی امیدوار است. من چطور نباشم؟ من غلط کرده باشم که خودکشی کنم. این گذشت تا در 28 سالگی رسیدم. در 28 سالگی دیگه گفتم این دفعه دیگه خودکشی میتونم. از سرک دارالنمان که سون خانه میامدم در انتحاری برابر شدم. دستم سوخت و پایم شکست و دیگه در خانه ماندم. فامیلا و دوستا همراه نان گرم و آب میوه در عیادت آمدن و محبت از این دوستا باعث شد که دیگه در زندگی امیدوار شدم و از خودکشی منصرف شدم. تا زمانی که در 35 سالگی رسیدم دیگه گفتم یالی دیگه پیسه دارم و تفنگچه خریدم. همین که در روی سر خود ماندم سرصدا آمد که اشرف غنی فرار کرده، میدان هوایی طالبا گرفته. خیز رفتم سون میدان هوایی که ببینم چی گپ است. چشم خود باز کردم، سعی کردم که در جرمنی هستم. دیگه هیچ تفنگچه در کابل ماند و ما در اثر تفنگچه باز خوبه که در جرمنی هستم. نمیفهمم که دیگه 7 سال دیگه در 42 سالگی چطور میشه. شاید زبان جرمنی خوب شد و در زندگی امیدوار شد.